سلام، احوال شما؟ امیدوارم حالتون خوب باشه. ویدیوهای قبلی رو دیده باشید. در فصل 4 بودیم قبلا با ویدیوهای قبلمون راجع به تغییر فاز ماده گرما صحبت کردیم و امروز میخوایم روی ویدیوهای بریم در مورد فصل 5 که مربوط هستش به ترمودینامیک و این ویدیو مربوط به بچه های دهم بیشتر، چون اونایی که رشته ریاضی میخونن ترمودینامیک رو دارن و یه مبحثیه که معمولا برای بچه های کمی سخت و سنگینه. میخوایم ببینیم میتونیم توی این ویدیوهای فیزیک آسان این مبحث رو برای شما ساده تر کنیم و شما ازش استفاده کنید یا نه. امیدوارم که اینطوری باشه. اگه دوست داشتید ما رو به دوستاتون معرفی کنید و با لایک و کامنت و سابسکرایبتون ما رو خوشحال کنید. متشکرم. بریم راجع به فرآیندهای ترمودینامیکی و به طور کلی ترمودینامیک صحبت کنیم. الفبای ترمودینامیک اینه که شما راجع به دستگاه و محیط راجبش خوب بدونین، اطلاعات داشته باشید، اول بشناسین دستگاه و محیط رو و بعد متغیرهای ترمودینامیکی و اینکه به چه فرایندی ما ایستاوار میگیم در ترمودینامیک. یه مثال براتون اینجا آوردم و اینکه حالا محیط و دستگاه رو با یه پیستون و یه شکلی که پای تخت است میخوام بهتون نشون بدم و همینطور دوباره با یه مثال دیگه همه چی رو راجع به این مسائل بتونیم به شما شرح بدیم و امیدوارم که شما به خوبی ازش استفاده کنید. ببینین دوستان، وقتی ما میگیم دستگاه، هر جسمی رو که شما دارید روش بررسی میکنین، حالا میتونه در حالت گاز، جامد یا مایع باشه، ولی اغلب موارد ما در مورد گازها این بررسی رو انجام میدیم و مثل این میمونه که شما مثلا داخل یه پیستون و سیلندری مثل چیزی که توی شکل من هست اومدید یه مقداری گاز قرار دادید و این گازی که داخل این سیلندر وجود داره میشه در واقع دستگاه ما که حالا روی این دستگاه میشه کار انجام داد، گرما گرفت یا خود دستگاه میتونه روی محیط پیرامونش کار انجام بده. پس اون جسمی که فرآیندهای ترمودینامیکی رو روش داریم بررسی میکنیم و حالتهای مختلف ترمودینامیکی رو میخوایم روش بررسی کنیم میگیم دستگاهمون. و برعکسش حالا هر چیزی که در اطراف دستگاه ما وجود داشته باشه، گفتیم اغلب موارد توی کتاب فیزیک دهم دستگاه گازه. حالا این گاز که شد دستگاه ما، اطرافش هر چیزی وجود داشته باشه مثل این پیستون و سیلندر و حتی هوای اطرافشون بچه ها میشه محیط. پس محیط شد تمام اجسامی که در اطراف دستگاه ما وجود دارن یا حضور دارن، به این میگیم محیط. پس الان توی این گاز دستگاه به حساب میاد و این پیستونمون میشه چی بچه ها؟ محیط. حتی به هوای اطرافش هم گفتیم میگیم چی؟ محیط. بچه ها برای اینکه ما توی این فصل بخوایم صحبت کنیم روی کمیت ها، 3 کمیت ترمودینامیکی وجود داره به نام فشار، حجم و دما. فشار همیشه واحد اصلیش پاسکال بود، حجم متر مکعب بود و دما حتما باید بر حسب چی باشه؟ کلوین. شما از قبل میدونید که معادله حالت که در مورد گازهای آرمانی و گازهای کامل وجود داشت، اینجا براتون بنویسم، PV مساوی هستش با nRT، در مورد گازهای کامل صدق میکنه. پس ما توی این فصل هم چون میخوایم متغیرهای ترمودینامیکی رو راجبش صحبت کنیم، با این معادله هم حتما سر و کار داریم و بهش نیاز داریم. میدونید که این معادله حاصل ضرب فشار در حجم میده که میگه این مساوی هستش با N تعداد مول ماده. پس این که فشار P V حجم، N تعداد مول، R عدد آووگادرو که یه عدد ثابت تقریبا 8 میگیرن ولی دقیقش 8 ممیز 314
و تی هم که بچه ها چی بود؟ دمای بر حسب کلوین. حتما توی این فرمول معادله حالت دمای شما باید بر حسب چی باشه؟ کلوین باشه. پس اینم در مورد متغیرهای ترمودینامیکی، یعنی ما وقتی میگیم ماده از یه حالتی به حالت دیگه داره میره، حالا دستگاهمون داره تغییر فاز یا تغییر حالت میده، منظورمون اینه که از P1 V1 T1 میره به P2 V2 T2. متغیرهای ترمودینامیکیش چی میشن؟ عوض میشن و تغییر میکنن و به این شکل میتونه حالتهای مختلف دستگاه و محیط بررسی بشه. نکته مهم دیگه توی این فصل بچه ها فرایندهای ایستاوار. ما به طور کلی توی این فصل بررسی هامونو وقتی میگیم متغیرهای ترمودینامیکی طی یه فرایندی تغییر حالت میدن، حتما اینو به گونه‌ای بررسی میکنیم که به شکل در واقع ایستاوار این اتفاق بیفته. برای کلمه ایستاوار از اسمش پیداست، یعنی حالتهای خودشو به شکل قبل نگه میداره، ثابت میمونه، خیلی به سرعت این اتفاق نمیفته، اولا خیلی کند و در زمان بسیار طولانی این اتفاق میفته و در این حالت بچه حتما فشار و دما رو چیکار میکنیم؟ در تمام طول ماده ثابت نگه میداریم. یعنی اگر یه ماده‌ای دارای یک دما و فشار معینه، در تمام نقاط اون ماده این اتفاق افتاده و همیشه ماده در حالت تعادله، یا میگیم اصطلاحاً به حالت تعادلش نزدیکه. پس این میشه شرط این که فرآیند ما چی باشه؟ ایستاوار باشه و ما بتونیم مثلا اون فرآیندها رو بررسی کنیم. اینم تعریف فرآیند ایستاوار. گفتیم فرآیندی که به حالت تعادل چیه بچه ها؟ خیلی خیلی نزدیکه. حالا بچه ها چیزی که خیلی مهمه و از این به بعد شما باهاش سر و کار دارید و باید بدونید اینه. من با دو تا شکل خیلی ساده اینو دارم براتون نشون میدم. محیطم رو اومدم مثلا با یه مستطیل نشون دادم. دستگاه هم مثلا یه گازیه که داخل یک بادکنکه و همینطور مثلا اینجا باز دستگاه و محیط رو به این شکل به شما نشون دادم. همونطور که دارید میبینید با یه فلش نشون داره میده که گرما از محیط داره وارد چی میشه؟ دستگاه میشه. هر وقت بچه ها دستگاه شما گرما دریافت کنه، بگیره، از کجا بگیره؟ مطمئناً از محیط اطرافش میگیره. در این صورت کیو که مربوط میشه به گرمای دستگاه، یادتون باشه تمام کمیت ها در حالت عادی که پریم ندارن مربوط به دستگاهه. اگر مثبت باشه یعنی دستگاه گرما گرفته و اگر کیو شما که باز مربوط به گرمای دستگاه منفی باشه یعنی دستگاه گرما از دست داده. حالا برخلاف این یا قرینه این درست‌تره بگیم که ما کیو پریمو داریم. کیو پریم مربوط میشه به محیط. حالا اگر کیو پریم مثبت باشه یعنی محیط گرما گرفته و برعکسش اگر کیو پریم منفی باشه یعنی محیط گرما از دست داده. برای اینکه خیلی اینا شبیه به همه و مدام قرینه همدیگه است، شما از این به بعد یکیشو به طور کامل یاد بگیرین و بگین اون یکی میشه قرینه. مثلا معمولا ما روی دستگاه بیشتر کار میکنیم و مانور میدیم، پس بهتر همه چی رو راجع به دستگاه یاد بگیریم، بگیم همه چی در دستگاه بدون پریمه، هر کمیتی، حالا چه کار چه بعدا میگیم در مورد گرما و کار، همه اینا بدون پریم مربوط میشه به دستگاه. اگه پریم دار شد میشه مربوط به چی بچه ها؟ محیطتون. خب پس اینجا الان نوشته کیو مساوی مثبت 20 یعنی محیط داره به دستگاه من گرما میده. چقدر گرما میده؟ 20 جول. خب محیطی که گرما داده به دستگاه خودش مطمئنا گرما از دست داده. آفرین. پس کیو پریم من شده منفی 20 جول. ببینیم پریم دارا مربوط شد به محیط، گرمای محیط میشه منفی 20 جول. چون محیط گرما شد داد به چی؟ دستگاه. دستگاه گرما گرفته، محیط گرما از دست داده. به این ترتیب این شکلی نمایشش دادیم.
میتونه برعکس باشه. یعنی چی؟ یعنی این دفعه گرما از دستگاه داره وارد چی میشه بچه ها؟ محیط میشه. پس محیط شما گرما میگیره و این دفعه کی گرما از دست میده؟ آفرین، دستگاه. چون دستگاه گرما از دست داده، کیوش میشه منفی و محیطی که گفتیم همیشه کمیت‌هاش پریم دارن گرما گرفته و میشه مثبت 15 ژول. مثلا گفتیم فرض کنیم که توی این فرآیند 15 ژول گرما داره از دستگاه منتقل میشه به چی؟ محیط. چون دستگاه گرما از دست میده منفی 15 ژول، چون محیط داره دریافت میکنه گرما رو مثبت 15 ژول. به این ترتیب همونطور که میبینیم پای تختم اینو توضیح دادم، گرفتن گرما همیشه یعنی کیو مثبته، از دست دادنش یعنی منفیه. خب این تا اینجا یه مقدمه ای رو گفتیم. بیاین از همین یه مثال بگیم و ببینیم که به چه شکلی حلش میکنیم. میگه در شکل زیر، ببینیم بچه ها یه همچین شکلی داده، حالت بیزی شکل. مثلا فرض کنین که توی یه ظرفی شما هم اکسیژن، گاز اکسیژن دارید، هم گاز هیدروژن. یه بخشیش گاز هیدروژنه، یه بخشیش گاز اکسیژن. میگه اگر گاز اکسیژن به گاز هیدروژن 40 ژول گرما بده، پس چی شده؟ داخل این ظرف داره اکسیژن به هیدروژن گرما میده و هیدروژن هم داره 24 ژول گرما. یه ذره پاک شده براتون پررنگ کنم اگه میخواین از روش بنویسین. هیدروژن هم داره 24 ژول گرما به هوای بیرون میده. پس از این دستگاه من 24 ژول گرما داره به بیرون منتقل میشه. میخوام ببینم کیو و کیو پریم چیه. پس این سوالمون بود. همیشه قدم اول فهمیدن سوال، درک سوال خوب بخونی، درکش کنیم، بعد شروع کنیم به حل. بعضی بچه‌ها یه ذره عجله دارن تو این مورد که معمولا نتیجه خوبی نمیده. وقتی اکسیژن به هیدروژن داره گرما میده و هر دو در واقع گازن و دستگاه من به حساب میان، پس اصلا این نمیتونه کیو باشه، نمیتونه کیو پریم باشه. چرا؟ چون ما گفتیم کیو دستگاه گرما رو از کجا میگیره یا میده؟ به محیط. یعنی این تبادل گرماه باید بین دستگاه و محیط باشه. هم اکسیژن هم هیدروژن هر دو جزء دستگاه من به حساب میان. پس من اینو نه کیو به حساب میارم نه کیو پریم. اما پس این 40 ژوله در واقع برای انحراف ما بوده، این اصلا هیچی میشه. میریم سراغ 24 ژولی که هیدروژن داره میده به هوای بیرون. بچه هیدروژن در واقع دستگاه منه، هوای بیرون گفتیم هر چیزی در اطراف دستگاه میشد چی؟ محیط. آفرین. حالا چون هیدروژن داره به هوای بیرون یا محیطش گرما میده و چون داره گرما از دست میده هیدروژن، یعنی کیو دستگاه شما میشه منفی 24 ژول و برعکس یا قرینش بهتره بگیم کیو پریم محیط ماست، هوای اطراف این دستگاه این گرما رو گرفته، مبادله شده، یکی از دست داده اون یکی گرفته. محیط 24 ژول گرما دریافت کرده. پس گرمای دریافت شده میشه مثبت و چون محیط براش این اتفاق افتاده کیو پریم ما در واقع میشه مثبت 24 ژول. اینم یه دونه مثال از اینکه شما بتونید راجع به محیط و دستگاهی اطلاعات کافی داشته باشید، یه در واقع تصور ذهنی داشته باشین که حالا بتونیم حرفای دیگر رو راجع به اینا بزنیم. مثلا میخوایم بگیم حالا اگر که کار روی دستگاه انجام بشه یا کار روی محیط انجام بشه چه اتفاقی میفته. حتما ویدیوهای ما رو دنبال کنین، قدم به قدم با ما پیش برید که بتونین به خوبی این درس رو یاد بگیرین. با لایک و کامنت و سابسکرایبتون من حمایت کنین و بگین که کجاها بیشتر ضعف دارین و نیاز بیشتر براتون توضیح بدم. متشکرم. خدا نگهدار.